سلام، به کانال آشپزی با شیدا خوش اومدین. امروز میخوایم همه نکات و فوت و فنای یه شعله زرد عالی و مجلسی رو با هم یاد بگیریم. اینم بگم که اگه تا آخر ویدیو با من باشید و مو به مو همه مراحل رو انجام بدید، بهترین و حرفه‌ای ترین شعله زرد رو میتونید درست کنید. راستی آخر ویدیو براتون مواد لازم رو کامل و جامع توضیح دادم. حالا بریم که با هم یاد بگیریم. تو مرحله اول برنجی رو که از شب قبل حسابی شستیم و در آب خیسوندیم رو میذاریم رو شعله زیاد گاز که بجوشه. وقتی که بجوش اومد کف روی برنج رو میگیریم، شعله گاز رو کم میکنیم، درب ظرف رو نیمه باز میذاریم و اجازه میدیم که برنج پخته بشه و شکفته بشه. قبل از اینکه درب ظرف رو بذاریم من 2 تا دونه هل بهش اضافه میکنم که برنجم با این پخته بشه و طعم هل به خورد برنج بره. در حین پخت مدام باید حواستون باشه و یک سر هم بزنید که ته نگیره و نسوزه. معمولا 1.5 ساعت تا 2 ساعت طول میکشه که برنجمون پخته بشه و کاملا شکفته بشه. بعد از 1.5 ساعت کاملا برنج من پخته شد و دونه های برنج شکفته شد. حالا 2 تا دونه هلی که داخل شیخته بودم و ازش جدا میکنم. حالا مقدار شکری که داشتیم رو بهش اضافه میکنم و کاملا همش میزنم. حدوداً 2-3 دقیقه هم میزنم که شکر و برنج با هم مخلوط بشن و شکر آب بشه. بعد از 2-3 دقیقه خلال بادومی که به همراه گلاب خیسونده بودم رو بهش اضافه میکنم. 2/3 مقدار زعفرون رو توی این مرحله بهش اضافه میکنم و 1/3 مابقی رو میذارم مرحله آخر که طعم زعفرون داخل آشمون غالب باشه. بعد از اینکه زعفرون رو ریختیم و کاملا ترکیب کردیم، حالا کره رو بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم. حدوداً 15 دقیقه روی شعله گاز همش میزنیم که همه این مواد به خورد هم برن. بعد از 15 تا 20 دقیقه به این غلظت میرسیم. حالا نوبت زعفرون و گلاب و عرق هل هستش. حتما هل و گلاب و زعفرون رو تو مرحله آخر اضافه کنید که عطر و طعمش موندگار باشه. و مجدداً 10 دقیقه رو شعله گاز کاملا همش بزنید که همه مواد با همدیگه ترکیب بشه. بعد از چند دقیقه که به این غلظت رسید و همه چیز با هم ترکیب شد، حالا نوبت اینه که شعله زردمون رو دم بذاریم. تو مرحله آخر شعله پخش کن رو میذاریم و حدوداً 15 دقیقه شعله زردمون رو دم میذاریم با دم کنیم. این مرحله باعث میشه که شعله زردتون آب نندازه و یه شعله زرد حرفه‌ای و عالی تحویل بده. شعله زرد ما حاضره. حیف نمیتونم عطر و بویی که تو آشپزخونه پیچیده رو براتون فیلم بگیرم. جای تک تکتون خالی. برای تزیینش هم من یه تزیین ساده با دارچین و خلال پسته، خلال بادوم و گل محمدی انجام دادم. اینم از نتیجه نهایی شعله زرد ما. امیدوارم که درستش کنید، کنار خانواده نوش جان کنید و لذتش رو ببرید و مطمئن باشید این بهترین رسیپی هستش که میتونید برای درست کردن شعله زرد ازش استفاده کنید. پس با خیال راحت شعله زرداتون رو درست کنید. اینام قسمت اقوام و همسایه‌های عزیزمون شد. جای تک تکتون خالی. باور کنید اگه میتونستم برای تک تکتون آشو می آوردم که بچشید و لذتشو ببرید. بریم که با هم مواد لازم رو داشته باشیم. من اینجا به ازای هر 200 گرم یا 1 پیمانه برنج بهتون مواد لازم رو توضیح میدم.
اول کار اینو بهتون بگم که مقدار مواد لازم من زیاد هستش، اما من به ازای 200 گرم بهتون میگم که شما خودتون به اندازه‌ای که میخواید درست کنید کم یا زیادش کنید. 200 گرم برنج مرغوب ایرانی داریم که بهتر نیم دونه باشه. از شب قبل حسابی میشورمش که کاملا آبش شفاف بشه و میذارم تا صبح بمونه که خیس بخوره. به ازای هر 200 گرم برنج یا 1 پیمانه برنج 400 گرم تا 2 پیمانه شکر اینجا من استفاده کردم. باز شما میتونید اگه شیرین تر میپسندید 2.5 پیمانه یا 500 گرم شکر استفاده کنید، یا کم شیرین تر میپسندید 300 گرم شکر و یا 1.5 پیمانه شکر استفاده کنید. 30 گرم کره دارم، 1/4 پیمانه عرق هل دارم و پیشنهادم به شما هستش که عرق هل رو اصلا هضم نکنید، چون عطر و طعمی که بهش میده واقعا بی‌نظیره. اما اگه نداشتید میتونید چند تا دونه هل رو داخل آب جوش بخیسونید و بذارید رو بخار کتری که دم بکشه و آثارش در بیاد. 1/2 پیمانه گلاب دارم که 1/4 رو با 30 گرم خلال بادوم از شب قبل میخیسونمش که این باعث میشه خلال بادوممون یه طعم و عطر عالی بگیره، و 1/4 مابقیش رو آخر کار به آشمون اضافه میکنم. و اینم میدونید که شعله زرده و زعفرونش، یعنی زعفرونش هر چقدر بیشتر باشه هم خوش رنگ تر میشه و هم خوش طعم تر میشه. پس من اینجا مقدار برای زعفرون در نظر نمیگیرم. 2 تا دونه هلم من داخل برنج میریزم در هنگام پخت که طعم خوبی به برنج میده. برای تزیینشم من از گل محمدی، خلال بادوم، خلال پسته، پرک بادوم و از همه مهمتر دارچین استفاده کردم.